سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. امشب میخوام شما رو دعوت کنم به دیدن یکی از محله‌های زیبا با حال و هوای بی‌نظیر شیراز. این خیابون مرکز خرید کفش‌های کتونی و اسپورت ورزشی و همچنین کفش‌های مجلسی مردانه و زنانه توی شیراز هست. پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو از دست ندید و با ما تا آخر ویدیو همراه باشید و اگر ویدیو رو دوست داشتید فراموش نکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. دیدم برسی توبایی Vallahi de buna besliyor.
استرس میگیره آره سلام همه مدل کم Good